من به نزدیکی یک سفری داشتم، با بچه ها نقل کردم، کمسمال آباد رفتم که امروز نور آباد و نور آباد مبدل شده است، خیلی راه دور. وقتی که همین ماشین ما که در اون راه ها می رفت، دخترها و زنهای همون دیه وقتی که ماشین می دید، وقتی اگر بروی ماشین می آمد روی خود تغییر می داد، او طرف نگاه می کرد، پشت طرف ماشین می گردد. حیا را بینید، زنهای اونها را چهره هاشون را دیدن نمی شود. اگر چند دیدن چهره زن گناه نیست، اگر از شهوت خالی باشد. امروز باید ما و شما با حیا باشیم. اسلام ما و شما را با حیا باید در حیا دعوت میکنیم. و سوم چیزی که ایمان ما و شما را میپوشانده است، این میوه ایمان چی بوده است؟ علم داشتن این میوه ایمان است. اگر خواهید که ایمان شما مثل درختی که میوه دهد، شما باید که با علم باشید، از علم برخوردار شوید. اینجا من سخن خود انجام میدهم و انشاءالله باز این صحبت جمعه آینده دوام میدهم. فقط در آخر حدیث پیغمبر که لا فقر اشد من الفقر، لا فقر اشد من الجهل، برای شما تحلیل میکنم و دعا میکنیم